سلام به همگی. یه سوال. تا حالا براتون پیش اومده که حقوقتون اضافه بشه ولی آخر ماه حس کنید که ای بابا انگار حتی فقیرترم شدیم؟ اگه این حس براتون آشناست باید بگم تنها نیستید. امروز میخوایم با هم یه مفهوم خیلی مهم اقتصادی رو باز کنیم به اسم توهم پولی. میخوایم ببینیم این توهم دقیقاً چیه و چجوری میتونه گولمون بزنه و کاری کنه که فکر کنیم وضعمون بهتر شده در حالی که در واقعیت اینطور نیست. خب اینم از نقشه راه امروزمون. اول از همه با یه پارادوکس خیلی آشنا شروع میکنیم. بعدش میریم سراغ تعریف علمی خود مفهوم. یه نگاهی به دنیا میندازیم و میبینیم داستان تو کشورهای دیگه چجوریه. بعد به طور خاص روی ایران تمرکز میکنیم و دلایلش رو میشکافیم. در ادامه اثرات دومینووار این توهم رو بررسی میکنیم و آخر سر هم که از همه مهمتره یاد میگیریم چطور از این توهم عبور کنیم. بسیار خوب، بخش اول، پارادوکس حقوق. این سوال میدونید شاید دقیقاً حال و روز خیلی از ماها تو این چند سال اخیر باشه. یه حس خیلی گیج کننده که از یه طرف عدد توی حساب بانکیمون بزرگتر شده ولی از طرف دیگه انگار قدرت خریدمون کمتر شده. این سوال کلیدی ماست. یه لحظه با خودتون فکر کنید. آخرین باری که حقوقتون زیاد شد، واقعاً تونستید چیزای بیشتری بخرید یا فقط عدد روی فیش حقوقیتون بود که بزرگتر شده بود؟ بیایید این موضوع رو با یه مثال خیلی روشن و واضح باز کنیم تا دقیقاً ببینیم چی به چیه. خب فرض کنید یه خبر خوب بهتون میرسه. حقوقتون 20% افزایش پیدا کرده. مثلا اگه سال پیش درآمدتون ماهی 15 میلیون تومان بوده، امسال شده 18 میلیون تومان. خب روی کاغذ که عالیه مگه نه؟ آدم وقتی میبینه عدد بزرگتر شده یه حس خوبی بهش دست میده. اما اینجا داستان یه پیچ تکون دهنده پیدا میکنه. فرض کنیم توی همین یک سال هزینه زندگی یعنی همون تورم 45% رفته بالا. خب حالا چی شد؟ بیاید یه حساب سرانگشتی کنیم. حقوق شما 20% رشد کرده ولی قیمتا 45%. این یعنی چی؟ یعنی برای اینکه فقط و فقط قدرت خرید پارسالتون رو حفظ می‌کردید، حقوقتون باید 45% زیاد میشد، نه 20%. چون از تورم جا موندید، قدرت خریدتون یعنی اون چیزی که واقعا با پولتون میتونید بخرید به شدت اومده پایین. بذارید یه مثال خیلی ملموس بزنم. اگه پارسال با حقوقتون میتونستید 10 کیلو گوشت بخرید، امسال با حقوق ظاهرا بیشترتون شاید بتونید 8 کیلو بخرید. این دقیقاً خود پارادوکسه. اسماً پولدارتر شدیم اما در عمل فقیرتر. خب این حس گیج کننده و این پارادوکس یه اسم علمی هم داره. بریم سراغ بخش بعدی تا ببینیم اقتصاددان‌ها به این پدیده دقیقاً چی میگن و تعریفش چیه. و تعریفش اینه: توهم پولی. یعنی چی؟ یعنی ما تمایل داریم به عدد و رقم پول فکر کنیم، نه به قدرتش. یعنی وقتی 18 میلیون تومان حقوق میگیریم خوشحال میشیم بدون اینکه حساب کنیم با این پول چقدر از سبد خرید پارسالمون رو میتونیم دوباره پر کنیم. در واقع ما اسیر ظاهر پول یعنی عددش میشیم، نه باطن پول یعنی ارزش واقعیش. جالبه بدونید که این یه بحث جدیدی هم نیستا. تقریباً یه قرن پیش یه اقتصاددان به اسم اروینگ فیشر متوجه این خطای شناختی ما شد و تو کتابش توضیح داد که چطور مردم، شرکت‌ها و حتی دولت‌ها خیلی راحت تفاوت بین ارزش اسمی یعنی عدد پول و ارزش واقعی یعنی قدرت خریدش رو نادیده میگیرن. اما خب آیا این توهم فقط مشکل ما ایرانیاست؟ اصلاً و ابداً. این یه خطای شناختی جهانیه. منتها شدتش تو کشورهای مختلف فرق میکنه و خیلی هم به تاریخ اقتصادی اون کشورها ربط داره. بیایید با هم یه سفر کوتاه به چند تا کشور داشته باشیم تا ببینیم اونها چجوری با پولشون تا میکنن. این جدول خیلی جالبه چون نشون میده تجربه تاریخی چقدر میتونه دیدگاه یه ملت رو شکل بده. آلمان رو نگاه کنید. اونها بعد از جنگ جهانی اول یه ابرتورم وحشتناک رو تجربه کردن، یعنی وضعیتی که قیمت‌ها هر ساعت چند برابر میشد. همین خاطره تلخ ملی باعث شده آلمانی‌ها به شدت روی ارزش واقعی پول حساس باشن و توهم پولی اونجا خیلی کمه. از اون طرف ژاپن رو داریم که ده‌ها تورم منفی داشته، یعنی قیمت‌ها هی کمتر می‌شدن. این باعث شده یه جور توهم معکوس به وجود بیاد و مردم فکر کنن پولشون از چیزی که هست با ارزش‌تره. برزیل هم مثل آلمان بعد از سالها درگیری با ابرتورم یاد گرفته که ثبات قیمت‌ها چقدر حیاتیه. و خب میرسیم به ایران، جایی که تورم مزمن و چندین دهه‌ای این توهم رو به شدت قوی و ریشه‌دار کرده. خیلی خب، حالا که یه دید جهانی پیدا کردیم، بیایید دقیق‌تر روی کشور خودمون زوم کنیم.
چرا توهم پولی تو ایران انقدر شایع و قدرتمنده؟ به نظر میرسه 4 دلیل اصلی و ساختاری پشت این ماجرا هست. این 4 عامل دست به دست هم میدن و یه طوفان تمام عیار به پا میکنن. اول از همه تورم مزمنه که باعث شده افق دید مالی ما خیلی کوتاه بشه و بیشتر به فکر امروز و فردا باشیم تا سال دیگه. دوم سیاست‌های دولته. با افزایش‌های اسمی حقوق و یارانه‌ها یه رضایت موقت و ظاهری ایجاد میشه، در حالی که خود همین سیاست‌ها میتونن عامل تورم باشن و ارزش واقعی همون پول رو کمتر کنن. سوم نقش رسانه‌هاست. معمولاً روی درصد افزایش حقوق مانور میدن. مثلا میگن حقوقا 20% زیاد شد، ولی کمتر به مقایسش با تورم واقعی میپردازن. و چهارم خود واحد پول ما انقدر نوسان داشته و بحث‌هایی مثل حذف صفرها مطرح شده که دیگه درک یه ارزش پایدار ازش برای مردم سخت شده. پس خلاصه کلام اینه که تورم بالا و سیاست‌های دولتی ما رو به سمتی بردن که بیشتر به عدد پول فکر کنیم تا قدرتش. حالا ممکنه بگید خب این یه اشتباه محاسباتی شخصیه دیگه، ولی نه، موضوع خیلی بزرگتر از این حرفاست. اثرات این توهم مثل یه موج تو کل جامعه و اقتصاد پخش میشه و روی تصمیمای کوچیک و بزرگ همه ما تأثیر میذاره. ببینید اثراتش چقدر وسیعه. تو سطح فردی ما پولمون رو به جای اینکه درست سرمایه گذاری کنیم، ممکنه صرف خرید چیزهایی بکنیم که ارزششون رو به سرعت از دست میدن. توی بازار کار کارمندها به هیچ وجه حاضر به کاهش اسمی حقوقشون نیستن، ولی کاهش واقعی قدرت خریدشون رو انگار راحت‌تر قبول میکنن. به این میگن چسبندگی دستمزدها. همین توهم باعث میشه سیاست‌های تورمزایی مثل چاپ پول تو کوتاه مدت با مقاومت اجتماعی کمتری روبرو بشه و در نهایت یکی از خطرناکترین اثراتش ایجاد حباب تو بازارهایی مثل مسکن و خودروه. چطور؟ چون مردم وقتی میبینن قیمت اسمی خونه یا ماشینشون هی داره میره بالا، یه حس ثروتمندی کاذب بهشون دست میده و بیشتر میخرن و همین خریدها به خود حباب دامن میزنه. و حالا میرسیم به مهمترین بخش ماجرا. چطور میتونیم از این تله ذهنی فرار کنیم؟ چطور میتونیم عینک واقع بینی رو به چشمون بزنیم؟ راه حلش توی یه تغییر دیدگاهه. یه تغییر دیدگاه ساده اما فوق‌العاده قدرتمند. نکته کلیدی دقیقاً همینجاست. ما باید واحد اندازه‌گیری ثروتمون رو از تومان به قدرت خرید تغییر بدیم. به جای اینکه بگیم حقوقم 3 میلیون تومان بیشتر شد، باید از خودمون بپرسیم با این حقوق جدید چند درصد کمتر یا بیشتر از پارسال میتونم کالا و خدمات بخرم. یعنی تمرکزمون رو از روی عدد پول برداریم و بذاریم روی اینکه با اون پول چه چیزهایی رو میتونیم به دست بیاریم. این اولین و مهمترین قدم برای رهایی از توهم پولیه. و در آخر این سوال رو برای شما به جا میذارم. دفعه بعدی که به درآمدتون نگاه میکنید، به پس‌اندازتون یا به قیمت‌ها، آیا باز هم اسیر عددها میشید یا نه میرید دنبال ارزش واقعی که پشت اون عددها قایم شده؟ یادتون باشه انتخاب این دیدگاه جدید میتونه کل تصمیم‌های مالی آینده شما رو برای همیشه عوض کنه.